دلخوش نباشید که مسکن فقط میسازیم، آب و برق را مجانی میکنیم، اتوبوس را مجانی میکنیم. دلخوش به این مقدار نباشید. ما هم دنیا را می آباد میکنیم و آخرت را. این دارایی از غنایم اسلام است و مال ملت است. یا مستضعفین و من امر کردن به مستضعفین بدن و خواهم داد. این نغمه های باطل گوش نکنید. اونها حرف میزنن، ما عمل میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما عزیزان بیننده شاهد برنامه زنده تریبون آزاد هستید. قبل از اینکه برنامه رو شروع کنیم، جهت اطلاع بینندگان عزیز، دروس علمی و تخصصی که در یوتیوب شخصی بنده قبل از جنگ بود مجددا انشاءالله از سر گرفته خواهد شد. البته امشب به عنوان برنامه تحت عنوان ویژه برنامه پرسش و پاسخ خواهد بود. نیم ساعت بعد از پایان این برنامه شروع خواهیم کرد و بارکد یوتیوب بنده در این برنامه قرار خواهد گرفت. شما میتونید با اسکن کردن بارکد به یوتیوب بنده بپیوندید و انشاءالله هر هفته در هر روز هفته برنامه‌های علمی است طبق روال سابق انشاءالله از سر خواهیم گرفت. تصور این میرفت که مشکل اینترنت در ایران حل بشه، اما متاسفانه خیلی دیرتر از اون چیزی است که ما فکرش رو میکنیم. اما بحث برنامه امروز همونطور که در عنوان و یوتیوب در واقع در شبکه مشاهده میفرمایید، بحث از سرگیری حمله مجدد. خب سنتکام اعلام کرده و منتشر شده حمله مجدد آمریکا ظرف 40 روز آینده، شبیه به همین در واقع مقام‌های نظامی اسرائیل طی هفته‌های اخیر و به خصوص روزهای گذشته درباره سناریو اثرگیری عملیات نظامی علیه ایران گفتگو کردن. گزارشاتی منتشر شده که پس از بازگشت سفر ترامپ به آمریکا احتمال این که حمله نظامی مجدد از سر گرفته بشه وجود داره. خب در واقع فشارهایی که علیه رژیم حاکم بر تهران اعمال شده بود به نحوی تاکنون بی نتیجه مونده و احتمال این که حملات هدفمند به زیرساخت‌های سوخت، انرژی، مراکز حساس اقتصادی مجدداً از سر گرفته بشه وجود داره. و شرایط این وضعیت برای خود ترامپ، جمهوری‌خواها و اسرائیلی‌ها به هیچ عنوان خوشایند نیست و به هر قیمتی شده معتقدند که کار را بایستی یکسره کرد، چون بارها به این مطلب اشاره شده. جمهوری خواها در آمریکا در واقع خب اگر این جنگ رو اون طور که گزارش دادن فیصله پیدا نکنه، یک شکست برای جمهوری خواها تلقی میشه و این خب برای خود ترامپ خوشایند نیست. از اون طرف خود اسرائیلی ها و به خصوص نتانیاهو هم این ترس رو داره که مجددا ایران برای انتقامی هم که شده ورود پیدا کنه، در واقع مجددا به ساخت انرژی هسته‌ای و یک خطری برای خود اسرائیل تلقی بشه. درگیری های داخل، فضایی که تشنجی که در بین مقامات در داخل و جناح‌های مختلف هم ایجاد شده، خب شاید خیلی از لایه 3 و 4 فرماندهان و مقامات حکومتی در داخل رژیم بدشان نیاد که مقامات باقی مونده از لایه 2 و 3 حذف بشن. خب طبیعت حال اونها ترقی پیدا خواهند کرد، رشد پیدا خواهند کرد و جای اونها رو لایه 3 و 4 پر خواهند کرد و این خب یک به تعبیری یک آرزویی دارند که رده های بالایی حذف بشن. همه این مسائل رو، بحث سفر ترامپ به چین، درخواست هایی که پیرامون ایران در واقع در چین مطرح شد بین ترامپ و شی جین پینگ با جناب آقای نخل احمدی مطرح خواهم کرد. تحلیلگر مسائل سیاسی ضمن عرض سلام جناب آقای نخل احمدی عزیز. قبل از این که ورود پیدا کنیم به بحث سنتکام که گفته 40 روز دیگه احتمال حمله وجود داره یا اسرائیل هم شبیه به همین اراده دارن، میریم بحث سفر ترامپ به چین رو چگونه ارزیابی میکنید؟ آیا ترامپ موفقیت هایی کسب کرد؟ در مورد ایران چه مباحثی رد و بدل شد؟ ابتداً گزارشی در این باره از شما میشنویم.
بله، سلام عرض میکنم جناب هاشمی خدمت شما، خدمت بینندگان و هموطنان عزیزم. والا آنچه که تا الان آقای هاشمی، چون امروز اولین دیدار بوده و آقای ترامپ هم خیلی خوشحال هست، حالا خوشحالیش بابت عقد قراردادها و این ملاقات نه، آقای ترامپ دو نکته رو گفته که خیلی راضی است. یکی از استقبالی که از آقای ترامپ بوده خیلی راضی بودن، و اینکه آقای شی جین پینگ و وزیر امور خارجه هم خیلی خوب باش دست دادن. از این دوتا این واقعیه. حالا توی مصاحبهش گفتم من خیلی از این بحث راضیم. آقای ترامپ یک چیز عجیب غریبیه واقعا. آقای شما نمیدونم داستانش چیه. علالحال تا الان یک سری قراردادهای اقتصادی خیلی خوبی ظاهرا بسته شده بین شرکت‌های چینی و آمریکایی. یک سری تعرفه هایی که ظاهرا قبلا در رابطه با حالا توی حوزه آیتی و اینها بوده، این تعرفه ها را آقای ترامپ قول داده که برداره. یک سری در واقع تضمین های برای فروش مواد معدنی از طرف چین به آمریکا و یک سری برداشتن تحریم های حالا در حوزه آیتی که آمریکا برای چین انجام داده بود قرار شد اونها رو کمتر بکنن. اما مجموعاً آقای هاشمی، خب خیلی ها الان صحبت میکنن که این دیدار در واقع به معنای نیست که قرار هست چین و آمریکا با همدیگه دوست باشن و رفیق بشن و یا با همدیگه بعد از این خیلی نزدیک باشن. بیشتر به عنوان یک مدیریت تهدید بوده. یعنی هم آمریکا میدونه و هم چین میدونه که در آینده آمریکا میدونه که چین یک تهدید جدی در حوزه تکنولوژی، در حوزه اقتصادی و حتی نظامی برای آمریکا هست، و از طرف چین هم میدونه که در مسیری که داره حرکت میکنه که حالا برخی میگن 2030 تا 2040 خب آمریکا چین میتونه در حوزه اقتصادی حداقل جای پای آمریکا بذاره. میدونه که آمریکا میتونه خیلی تهدید باشه براش و روی این مسئله خب خیلی همین الان هم داره کار میکنه. به خاطر همین این مسئله بیشتر در واقع یک مدیریت تهدید بود که این رقابت هایی که اینا با هم دیگه دارن کار به جای باریک نکشه، خصوصا در روزهای مثل تایوان یا مسائل مثل این که حالا صحبت های ظاهرا کردن. اما در رابطه با مسئله ایران چند نکته تا الان مطرح شده. البته نکته‌هایی هست که غیر رسمی صحبت می‌کنه. اولا که ظاهرا چین قبول نکرده در رابطه با خرید نفت از ایران بخواد تجدید نظر بکنه، گفته که ما همچنان نفت از ایران میخریم. اما در عین حال رئیس جمهور چین در واقع اعلام کرده که ما تجهیزات نظامی به ایران نخواهیم فروخت. این در واقع شکل ظاهر هست. همه ما میدونیم که جنگ روسیه و اوکراین الان به دلیل حمایت‌های اقتصادی و نظامی چین هست که آقای پوتین همچنان میتونه به حال سر پا بمانه در یک حوزه‌ای، و از طرف دیگه ما میدونیم که حداقل در جنگ 40 روزه خیلی از حمایت‌ها خصوصا در رابطه با مسئله پدافندها، در رابطه با مسئله ماهواره‌ها و یک سری تجهیزات خیلی حیاتی در مسئله موشک‌ها، اگر چین نبود عملاً جمهوری اسلامی فلج بود و به هیچ عنوان نمیتونست تا این حد جلو بره. حالا بابت تعارف آقای شی جی پینگ گفته که ما در واقع چیز نخواهیم کرد، اما آمریکا میدونه که این مراودات وجود داره. اما در رابطه با این اقدامی که احتمالاً آقای ترامپ مطرح کرده در رابطه با اینکه چین بیاد میانجی باشه، تهران رو تحت فشار قرار بده که یک سری از شروط آمریکا رو بپذیره، ظاهرا چین نپذیرفته و خب طبیعتا چین در شرایط کنونی به دلیل اون رقابتی که با آمریکا داره خیلی خوشحال هست که فعلا دست آمریکا در خاورمیانه بند هست و در این وضعیت بلا تکلیف هست، و در این فرصت میبینیم چین در یک حوزه‌ای داره خیلی جدی در واقع حالا مسیر خودش رو بدون دغدغه پیش میبره. مثلا یکی از کارهایی که انجام میده که با برخی از متحدین آمریکا در آسیا مثل استرالیا یا ژاپن یا کره جنوبی وارد یک سری کره جنوبی نه تایلند وارد یک سری مذاکرات شدن. حتی صحبت از این شده که ممکنه یک سری قراردادهای امنیتی محدودی با هم در واقع امضا بکنن و این مسئله خب برای آمریکا بسیار بسیار سخت و سنگین هست. به خاطر همین هم حالا قبلا هم صحبت بود در واقع یک سری گمان زنی ها و پیش بینی های بود که چین به هیچ عنوان در مسئله ایران حاضر نیست هیچ گونه همراهی و همکاری با آمریکا بکنه، که ظاهرا در روز نخست دیدار و صحبت ها این مسئله تا الان تایید شده.
بله جناب آقای نخلانی، بحثی مطرح کردید مبنی بر این که خب چین بحث خرید نفت از ایران رو خب نپذیرفته. سوالی که پیش میاد با وجود محاصره دریایی خب طبیعت حال منابع یا مسیر دریایی صادرات نفت برای ایران به نحوی مسدود شده. آیا مسیر زمینی وجود داره که خب چین میخواد به همون روش سابق خرید نفت ادامه بده، یا نه این منظور از خرید نفت بعد از شرایط جنگی و بعد از برداشته شدن محاصره دریایی است؟ ببینید هاشمی، یک سری در رابطه در این مسئله محاصره، خب ما دو بخش داریم. یکی اون قسمت مسئله تنگه هرمز هست که جمهوری اسلامی اون رو حالا به شکلی تهدید میکنه. یک بخش محاصره دریایی هست که آمریکا داره انجام میده. هر کدوم از اینها یک سری استثناءاتی قائل شدن. مثلا جمهوری اسلامی الان مدعی است که مثلا فرض کنید، یا حداقل میبینیم که مثلا پاکستان، عراق، هند، چین، این کشورها رو در حال اگر کشتی دارن یا نفتکش دارن، حالا اگر نگیم همه اینها، اما یک درمیون اینا اجازه میده که رد بشن. از اون طرف آمریکا هم گفته هر کشتی یا هر نفتکشی که متعب جز جمهوری اسلامی یا ایران باشه اجازه عبور داره. اما در این وسط یک سری استثناءات هم قائل هستند. مثلا شما نگاه بکنید، در دیروز حداقل 30 تا از کشتی‌های چین از تنگه هرمز عبور کردن، از محاصره دریایی آمریکا هم عبور کردن. در این میان یک سری نفتکش هم وجود داشتن، خب که اینا نفت ایران رو در واقع حمل می‌کردن. به این معنایی که حالا اون مذاکرات یا بدبستان‌ها یا چانه‌زنی‌هایی که دو طرف انجام میدن، چین با جمهوری اسلامی انجام میده و باز چین با آمریکا انجام میده، و بلاوی که ملاحظاتی هم که هم جمهوری اسلامی در رابطه با چین داره که اگر خیلی بخواد روی چین فشار بیاره و چین یه گویی بزنه زیر ماجرا و بگه ما دیگه نفت از تو نمیخریم، عملا 90-95% نفت جمهوری اسلامی الان چین میخره که عملا به شکلی صفر میشه. و از اون طرف آمریکا هم نمیتونه 100% تمام راههای چین رو سد بکنه، چون احتمالاً باز از جاهای چین میتونه چیز بکنه، چین میتونه یک سری مشکلاتی برای آمریکا یا تلافی بکنه. به خاطر همین بخشی از این داستان تو این بدبستان ها ممکنه مثلا 10% 20% تو بدبستان ها و این چانه‌زنی ها از راه دریا چیز بشه. بخش دیگریش هم جمهوری اسلامی مدعی هست از طریق ریلی یا از طریق جاده‌ای داره این در واقع انتقال نفت رو انجام میده. البته بسیار کم هست، یعنی ما در واقع در گذشته کمتر از 10% از نقل و انتقالات از طریق مرزی یعنی زمینی بوده. حالا جمهوری اسلامی گفته که ما میخوایم یک مقدار افزایش بدیم، نهایتا میشه 15%. بعیده که خیلی بیشتر از این مسئله باشه. اما خب همون میزانی هم که الان مقدور هست، چین فعلا چیزی نکرده، اعلام نکرده که حاضر هست که متوقف بکنه یا صرف نظر بکنه از خرید نفت ایران. بله بسیار ممنون. تا چه اندازه احساس میکنید این سفر ترامپ شکاف بین چین و آمریکا رو در واقع کم کرد و بتونه و ترامپ بتونه چین رو از ایران دور نگه داره؟ به نظر شما این اتفاق رخ داد؟ میشه در واقع رو این حساب کرد که خب بین چین رو از ایران دور نگه داره؟ این سفر در این باره چیزی گزارش شد؟ ما به صورت رسمی ندیدیم، ولی حالا با یک حساب 2 تا 4 تا خیلی بعید هست آیا هاشمی. یکی از دلایلش همین هست که چین اتفاقا از این که جمهوری اسلامی همچنان سماجت به خرج بده و دست آمریکا رو در منطقه در واقع بند نگه داره، اتفاقا خیلی استقبال میکنه و همون شکلی که روسیه به دلیل دیگری استقبال میکنه. روسیه خب به هر حال الان داره نفت 100 خورده یا در واقع دلاری رو داره میفروشه. آمریکا خب توجهش خیلی زیاد از مسئله یا جبهه اوکراین پرت شده و خیلی از مسائل دیگری که الان به نفع این درگیری به نفع چین و روسیه هست و به خاطر همین اتفاقا اینها از در واقع این که این جنگ یا این در واقع وضعیت بلا تکلیف ادامه پیدا بکنه استقبال بکنه. به خاطر همین هم هست که حالا یک سری گمانه‌زنی‌های مطرح بود که بیشتر شبیه
تئوری توطئه بود. مثلا در چند روز گذشته برخی مدعی بودن که آقا چین احتمالاً ممکنه بیاد سر داستان تایوان با آمریکا معامله بکنه، مثلا بگه آمریکا بگه آقا تایوان مال خودت، چین تو هم مثلا جمهوری اسلامی رو به ما تحویل بده یا ایران به ما تحویل بده. اینا بیشتر سناریوهای در واقع تئوری توطئه است، چون همین صحبت ها رو در واقع اوایل جنگ روسیه و اوکراین هم مطرح میکردن که آقا پوتین میخواد بیاد با آقای ترامپ بسازه و مثلا در مورد اوکراین و ایران با هم معامله کنن، که عملا دیدیم در یک حدودی در یک حدودی چانه زنی هایی میکنن. مثلا فرض کنن روسیه آمد صحبت کرد که ما میخوایم مثلا یک سری هواپیمای جنگنده به ایران بفروشیم، آمریکا تهدید کرد، یک جای امتیاز داد، این فروش این هواپیمای جنگنده منتفی شد. در یک جاهایی با هم یک سری در واقع بدبستان ها و چانه زنی ها تهدیدهایی میکنن، اما نه به اون معنایی که مثلا فرض کنن آمریکا بتونه یا چین بخواد مثلا پاشو از ایران کنار بکشه یا از حمایت ایران کاملا بخواد کنار بیاد، چون عملا الان یک جمهوری اسلامی لجباز حتی به قیمت نابود شدن کشور برای منافع چین و روسیه مفید هست، چون در این باگی که الان وجود داره و آمریکا یکم حواسش پرت است در خاورمیانه در رابطه با اونها میتونن یک سری منافع خودشون در منطقه پیش ببرن که خب به خاطر همین خیلی بعید هست که آمریکا بتونه یا حتی بخواد وارد این چیز بشه که بخواد چین رو از جمهوری اسلامی از ایران بخواد در واقع فاصله بده. بسیار خوب. بحث دیگری که برات حالا منتشر شده بحث سنتکام هست که گفته حمله مجدد ظرف 40 روز. از اون طرف منابع اسرائیلی باز هم گفتن با بازگشت ترامپ به آمریکا خب اتفاقاتی پیرامون ایران در واقع تصمیم‌هایی گرفته خواهد شد. ابتداً گزارش شما از آخرین اخباری که پیرامون این دو مطلب یا این دو خبر منتشر شده میشنویم و بعد از اون سراغ چندچون این ماجرا خواهیم رفت. بله ببینین این مسئله 40 روز در واقع زمانی منتشر شد یا در واقع صحبت شد که یک سری گمان زنی های مطرح شده بود در رابطه با اینکه آقای ترامپ احتمالاً در سفری که به چین خواهد داشت یا آقای ترامپ چنین درخواستی خواهد کرد یا چین خودش در واقع چنین پیشنهادی خواهد کرد که بیاد و به شکل مستقیم، یعنی دیگه پاکستان واسطه نباشه، میانجیگری خود چین باشه، یا اینکه بیاد همراهی بیشتری یا نقش مشارکت بیشتری با پاکستان داشته باشه در رابطه با میانجیگری بین آمریکا و جمهوری اسلامی و یک مذاکرات در واقع جدیدی رو یا دور جدید مذاکرات رو شروع بکنن و حالا چین هم از ابزارهای خودش استفاده کنه رو جمهوری اسلامی فشار بیاره که یک مقدار جمهوری اسلامی منعطف‌تر باشه و بتونن حالا به یک قرارداد ببرن. این مسئله رو در واقع قبل از سفرهای ترامپ میگفتن نهایتا مثلا 2 یا 3 هفته احتمالاً برای این در واقع حالا این چانه زنی ها و نهایتا شروع مذاکرات و احتمالاً رسیدن به یک توافق نیازمند هست. حالا توافق نه به معنایی که بشینن یک چیز رو امضا کنن، به معنایی که اون چارچوب چی هست بر اساس اون چارچوب بشینن با هم مذاکره بکنن. این رو در واقع بین 2 هفته یا 3 هفته پیش بینی میکردن، به علاوه این که خب به هر حال اون حواشیش اینا میگفتن که ما حالا نهایتا در چند وقت آینده 40 روز آینده مثلا فرض کنیم میتونیم یک کار رو انجام بدیم. اما تا الان نمیدونم ممکنه مثلا 2 روز دیگه داستان تغییر بکنه، اما تا الان ما هیچ پالیسی روشنی از طرف چین ندیدیم که چه بخواد خودش پیشنهاد بده چه بخواد زیر بار چنین میانجیگری بره. چنین پیشنهادی ندیدیم و من خیلی از در واقع تحلیل‌ها و جای دیگه هم که خواندم میگن تقریبا نزدیک به 0 هست که چین بخواد همچین در واقع مسئله رو قبول بکنه، همچین ریسکی رو قبول بکنه و به هر حال وارد یک داستان بشه برگ‌های خودش رو به خاطر آمریکا بخواد بسوزونه در مقابل جمهوری اسلامی. به خاطر همین یک مسئله جدیدی به وجود میاد، اون هم مسئله که خب آقای ترامپ الان باید چه کار بکنه. اجازه بدیم یکم برگردیم عقب‌تر آقای هاشمی. آقای ترامپ یک جنگ رو شروع کرد،
حالا ما وارد قضاوتش بله. نمیشیم. یک جنگ رو شروع کرد، گفت این جنگ دلیلش چی بوده؟ گفت که آقا ما جمهوری اسلامی نباید بمب اتم داشته باشه، جمهوری اسلامی نباید موشک در واقع قاره پیما یا با برد بلند داشته باشه، جمهوری اسلامی نباید نیابتی ها رو داشته باشه و همچنین که در رابطه با اون اورانیوم غنی شدهش هم باید در واقع اونها رو کلا تحویل بده. و این یک قراردادی قبلا برجام دولت اوباما بسته بود، گفته بود بسیار در واقع بیخود بود، خیلی ضعیف بوده و ما الان قراره بیام یا جمهوری اسلامی سرنگون بکنیم کلا اینا منتفی بشه یا همه اینا رو اصلا بین ببریم، برنامه هستی از بین ببریم، موشکی از بین ببریم، همه چیز رو از بین ببریم که عملا جمهوری اسلامی چیزی نداشته باشه که بخواد بشینه باهاش توافق بکنه و مذاکره بکنه. خب با این وعده آقای ترامپ حالا به روایتی تا الان 70 میلیارد دلار، به روایتی 100 میلیارد هزینه این جنگ کرده. اسرائیل هم آمده وسط، یک سری کارهای انجام دادن و این اتفاقا نیفتاده آقای هاشم. یعنی هنوز به هر حال اون میزان 400 کیلوگرم اورانیوم در ایران هست، موشک ها همچنان در واقع همون با برد بلند بالستیک و اینها وجود دارن، نیابتی ها کم و زیاد خیلی تضعیف شدن ما همچنان وجود دارن و به خاطر همین آقای ترامپ چند روز دیگه انتخابات هست و میخواد بیاد بگه آقا ازش دموکرات ها میپرسن آقا تو چرا رفتی جنگ کردی و چه دستاوردی داشتی؟ و آقای ترامپ هنوز حتی نمیتونه و نتونسته به اندازه برجامی که پارش کرد و اون رو خیلی ذلیل نامیده، هنوز نتونسته به اندازه برجام هست هم جمهوری اسلامی در واقع بیاد و امتیاز بگیره یا بتونه یک سری کارهایی بکنه که بگه که خب ما مثلا به اهداف خودمون رسیدیم و این پیروزی است. پس باید چه کار بکنه؟ یا باید در واقع مطمئن باشه که مثلا میتونه اینا رو متقاعد بکنه که یک امتیاز خیلی کلان بهش بدن جمهوری اسلامی، یا باید شروع کنه به کار سخت کردن یا عملیات سخت انجام دادن. از طرف جمهوری اسلامی من کسی تا الان ندیدم، چون جمهوری اسلامی ببخشید انقدر احمق است خودشو پیروز این داستان میدونه. شما هم دیدین دیگه تو رسانه ها تو اینجا دائم لبیک یا خامنه‌ای ما پیروز شدیم، زدیم تو دهن آمریکا و اسرائیل. اینا واقعا همین که سرنگون نشدن، این که 300 میلیارد دلار خسارت خوردن، این که این همه در واقع رهبرانشون زدن، اصلا چیز نیست، مشکل نداره، ولی اینکه سرنگون نشونن میگن ما پیروز هستیم. به خاطر همین این در واقع توهم خیلی ها معتقد هستن به هیچ عنوان امکان نداره آمریکا بتونه در قالب مذاکرات توافقی بکنه که این توافق بتونه انتظارات آقای ترامپ رو در واقع برآورده بکنه، فردا بتونه رو به افکار عمومی دموکرات‌ها بفروشه، بگه ببینیم ما رفتیم جنگ و این امتیازات خوب یا این برگای خوب رو گرفتیم. تنها راه میمونه که اینکه یک در واقع کار سخت یا یک حمله نظامی بکنه. حمله نظامی هم نه مثل 40 روزه بیاد در واقع بمباران بکنه و چیز بکنه، یک مجموعه ای از کارها. این محاصره اقتصادی یا دریایی رو نگه داره، اون پروژه آزادی که در واقع چند وقت پیش شروع کرد 48 ساعت بود متوقف کرد، اون رو مجددا احتمالاً با کمک یک سری جاهای دیگه مثلا برخی از کشورهای اروپایی و حتی ممکنه کشورهای منطقه مثل امارات و شاید هم حتی عربستان به شکل‌های مختلفی این رو انجام بدن، به علاوه که بیان شروع کنن نقطه زنی کردن. یعنی یک سری سران باز نظام رو، سرانی که میدونن واقعا، چون الان تا حدودی شناختن که آقا کیا موافق مذاکره هستن، کیا مخالفن، کیا توافق میخوان، کیا توافق نمیخوان، اونهایی که مطمئن هستن مخالف مذاکره و توافق هستن اونها رو یواش یواش زدن. و حتی من حالا جاهای غیر رسمی دیدم که الان در واقع صحبت از این هستن که در واقع هدف بعدیش خود مجتبی خامنه‌ای هست که احتمالا خود مجتبی خامنه‌ای هم بزنن و عملا در واقع شرایط رو ببرن به سمت بنبست برای جمهوری اسلامی. این کارها رو میکنن، اما آیا این کارها میتونه الزاما جمهوری اسلامی رو به یک جایی برسونه که کوتاه یا تسلیم بشه یا امتیاز بده؟ نمیدونم. ولی اون چیزی که آقای نتانیاهو مطرح میکنه که چند روز پیش یک مصاحبه داشت صحبت میکنه که آقا ما یک سری برگای جدید یا کارهای نوعی داریم که میخوایم انجام بدیم، ما نمیدونیم این کارهای نو چی هست. این کارهای نو زدن یک سری آدمای دیگه ای هست، این کارهای نو مثل اون پیجرها توی لبنان یکی دست آدما بدن بتر کنن. واقعا نمیدونم این کارها چی هست، ولی میدونم که یا در واقع میشه حد زد که به هر حال اسرائیل و آمریکا همیشه یک سری پروژه ها، یک سری طرحهای
در واقع یک مقدار شگفت آور دارن در آستینشون که اگه بخوان اونها رو انجام بدن امکان پذیر هست در شرایط کنونی. خب یک مطلبی که شما مطرح کردید به این که خب چه بسا چین بخواد از رژیم ایران که کمی منعطف‌تر باشه کنار بیاد. از اون طرف یک اتفاقی که نمیشه نادیده گرفت که خود چین و روسیه در شرایطی که قرار گرفتن، نمیدونم این در واقع به عنوان سوال هست، آیا واقعا دوست ندارن جنگ چنان فرسایشی بشه تا این که قدرت آمریکا تضعیف بشه و خب تمام شدن جنگ به هر قیمتی باشه؟ درسته خب آرامش به منطقه برمیگرده و چین میتونه بالاخره منابع اقتصادی خودش از خاورمیانه رو تأمین کنه نسبت به شرایط جنگی، اما از اون طرف از بین رفتن اگر یا تضعیف یک غولی که به نام آمریکا باشه خب برای چین و روسیه بسیار خوشایند است، شاید یک رؤیا برای اونها باشه. این یک مطلب که خب لازم است بهش پرداخته بشه که تا چه اندازه چین تو این قضیه جدی است که اصلا بتونه بخواد درخواست بده از مقامات رژیم که منعطف‌تر عمل کنن. موضوع دومی که پیش میاد با این گزارش ها و این اخباری که رد و بدل شده، ما میتونیم بگیم به این نتیجه قطعی تا کنون رسیدیم که بحث مذاکره و توافق سیاسی منتفی است و در واقع هیچ نوع دورنمایی دیده نمیشه که یک نقطه وسطی پیدا بشه و ایران و آمریکا بتونن با هم اتفاقی، چون درخواست‌ها کاملا در مقابل هم قرار گرفته. یعنی ما الان دو راه با این وضعیت به عنوان سوال هست، جلو و رو بیشتر نداریم. راه اول یک جنگ تمام عیار که بالاخره یک آبرویی برای آمریکا و حالا برای متحدانش بیارن و احساس کنن که اعلام کنن که جنگ پیروز شده، یا این که همین شرایط بحرانی فعلی نه جنگ و نه آتش بس چنان در واقع طولانی بشه که آخرش مشخص نشه، آمریکا پایان جنگ رو به نحوی اعلام نکنه که خب از اون طرف فضای سیاسی در خود آمریکا رو از دست نده، تا اینکه بعد از انتخابات کنگره یا میان دوره‌ای که جلو رو هست دوباره روزی از نو. در این باره کمی سوال ببخشید طولانی شد، دیدگاه شما در این دو مورد میشنوم. بله ببینید در مورد چین دلایل مختلفی داره. البته از اون طرف هم میشه نگاه کن، مسئله بیش از 70% از نیاز چین به نفت و حالا انرژی از همین تنگه هرمز میگذاره. طبیعتا یک مسئله نیست که بگیم خیلی چین هم میتونه و میخواد ریسک بکنه سر این مسئله، اما از یک طرف دیگه یک سری چیزها هم هست که چین رو قلقلک میده. های چیه اینا؟ یکی که همین مسئله که شما فرمودین به درستی که خب وقتی که آمریکا توجه زیادش روی و منابعش روی منطقه خاورمیانه هست و حالا تجهیزات میبره، منابع میبره، مهمات خودشو مصرف میکنه و چیز میکنه، خب به هر حال این در واقع یک اتفاق خوب برای چین هست و برای روسیه هست. اما از یک طرف دیگه یک در واقع نعمت یا در واقع یک دستاورد دیگه هم برای چین داره و اون چی هست؟ چین الان مدعی هست که ابرقدرت بعدی جهان هست. خب خیلی هم میگن که آقا این مسئله خیلی دور از ذهن نیست که ممکنه تا 10 سال آینده هم به لحاظ نظامی و هم به لحاظ اقتصادی چین بتونه نزدیک بشه به آمریکا. همین الان هم نشانهاش تا حدود مشخص است. یکی از در واقع چیزهایی که آمریکا همیشه در واقع به عنوان یک ابرقدرت تونسته اون هژمونی و قدرت خودش رو در دنیا نگه بداره، این که آقا من میتونم به عنوان یک بازدارنده، به عنوان یک مدافع خیلی قوی از کشورها حمایت کنم در مقابل کشورهای قوی تر. مثلا در سالهای گذشته آمریکا آمده به کشورهای عربی حاشیه خلیج‌فارس گفت آقا من یک چتر امنیتی خیلی در واقع گسترده‌ای با زدن یک سری پایگاه‌ها، دادن یک سری مهمات، تجهیزات و امثالم در مقابل جمهوری اسلامی برای شما مهیا میکنم. در اروپا همین مسئله پیش آمد دیگه، حالا در قالب ناتو و همچنین یک سری قراردادهای دفاعی حالا بومیتر با کشورها که به صورت در واقع کشور به کشور چیز شد که آقا ما در مقابل روسیه میان با شما در واقع قرارداد میبندم و از در واقع از تهدید روسیه رو
از روی سر شما برمیدارم. به کشورهای عربی گفته تهدید جمهوری اسلامی از روی سر شما برمیدارم. حالا جنگ اتفاق افتاد، جمهوری اسلامی کشورهای منطقه رو زد، آمریکا اونطوری که وانمود کرد و اونطوری که انتظار داشتن کشورهای عربی نتونست از اینا حمایت بکنه. یعنی موشک ها خورد، یک سری از منابع اینها متضرر شدن و امروز جمهوری اسلامی همچنان هست و داره تهدید میکنه دیگه. باز به امارات در واقع میاد موشک میزنه، عربستان رو تهدید میکنه، کویت و بحرین رو تهدید میکنه و اینا میگن خب آقای آمریکا شما که میگفتی ابرقدرت هستی و تهدید رو در واقع در مقابل تهدید از ما دفاع میکنه، چیکار؟ این هم ما تهدید میکنن، موشک میزنن و آمریکا عملا تا الان نتونسته کاری انجام بده. خب سوال پیش میاد که بعد در ذهن این کشورها میاد که این ابرقدرتی که قرار بود در ازای یک سری در واقع باج‌هایی که ما بهش میدیم، امتیازهایی که بهش میدیم، تسلیحاتی که میتونیم بریم از روسیه، از چین، از جاهای دیگه به اروپا بخریم، از این داریم خریداری میکنیم، در قبالش چی داره به ما میده؟ آیا اون چتر حمایتی چیز هست اونقدر قوی و قابل اعتماد هست که بتونه ما رو در واقع حفظ بکنه در آینده؟ الان این تهدید در واقع به شکلی تردیدها به وجود آمده. در اروپا نگاه میکنیم، اروپا میگه ما باید جدا از آمریکا یک چتر حمایتی بومی خود اروپایی‌ها بیان در واقع برای خودشون درست بکنن. کشورهای خلیج فارس میگن ما باید یک ناتوی عربی درست بکنیم، با هم دیگه جمع بشیم و یک در واقع کار بومی برای خودمون بکنیم، خیلی دیگه با آمریکا اتکا نکنیم. اما در عین حال یک نیم نگاهی دارن آقای هاشمی اینا به چین. میگن آقا درسته ما تا الان همه در واقع سیبامون گذاشتیم تو سبد آمریکا، بیایم از این بعد یک کاری بکنیم بخشی از این امنیت رو هم در واقع از چین بگیریم. خب چین خیلی خوشحاله، یعنی خیلی به نفعش هست دیگه. میاد میگه آقا هر چقدر که آمریکا در مقابل جمهوری اسلامی مستحصل‌تر باشه، هر چقدر در واقع این جنگ، این حالت فرسایشی، این حالت بلا تکلیفی بیشتر ادامه پیدا بکنه، این تردید در ذهن کشورهای منطقه، اروپا، استرالیا، اینها بیشتر ادامه پیدا میکنه که واقعا آمریکا میتونه آیا یک سپر دفاعی خیلی قوی برای ما باشه یا نه، و اینها بیشتر مجاب میشن که بخشی از هزینه‌های دفاعی خودشون رو بعدها بیان از چین در واقع یا در سبد چین بذارن. به خاطر همین از این بابت هم چین داره در واقع نفع میبره. به خاطر همین مجموعاً علیرغم اینکه به انرژی تنگه هرمز وابسته هست، اما میتونه با اون چانه‌زنی ها تهدیدها یک مقدار مسئله انرژی خودش رو رفع کنه. اما این دو تا مسئله خیلی به نظرم قابل توجه باعث میشه یا بیشتر شاید مهم باشه اینکه چین علاقمند باشه این وضعیت همچنان بین جمهوری اسلامی و آمریکا ادامه پیدا بکنه. چون برای چین هم یک رژیم ایران که بسیار ضعیف و محتاج و دست به دامن بلاک شرق که چین باشه، خب برای چین خودش یک برگ و یک کارت طلایی به شمار میره. چون هر چقدر خب ایران فضای آزاد و یا قدرت بیشتری داشته باشه نسبت به چین ممکنه فاصله بگیره، اما این شرایط نه جنگ نه صلح خب احتیاج ایران به چین رو بسیار تشدید میکنه. از اون طرف زمینگیر شدن آمریکا یا تضعیف یا این فرسایشی شدن جنگ آمریکا، تزلزل موضع سیاسی آمریکا، خب برای چین هم و روسیه هر دو تا هم خوشایند و همونطور که اشاره کرده. حالا میریم بحث سناریوهای جلو به این که الان وضعیتی که الان وجود داره یک وضعیت بسیار مبهم و بلا تکلیفی در واقع که نه تنها ایران بلکه سرتاسر دنیا شرایط خب همه تحت تاثیر قرار گرفته. حالا با این گزارش هایی که ما میشنویم و با این مواضع لجبازی و سختگیرانه‌ای که هم از آمریکایی‌ها هم از مقامات سپاه در واقع در ایران میشنویم که هیچ کدوم حاضر نیستند، به خصوص در قضیه اورانیوم گرفته و در قضیه نیابتی ها و موشک های دوربرد، در این سه مورد هیچ کدوم از طرفین حاضر نیستن کوتاه بیان. موارد دیگری ممکنه به هر صورت کمی کوتاه بیان. حالا کوتاه نیامدن هم شکست یا برد برای هر کدوم از اینا تلقی میشه. آمریکا پس بحث مذاکرات و توافق سیاسی به نحوی منتفی شد، مگر این که حالا این گمانه‌زنی هم وجود داره یکی از جریان‌های سیاسی در داخل ایران بخواد پشت پرده با آمریکا وارد معامله بشه
یک همکاری صورت بگیره و اونها زمینه حمله آمریکایی‌ها و برداشتن اورانیوم از ایران را فراهم کنن و نهایتاً خب به نحوی خود رو شریک ماجرا تلقی نکنن من حیث یک حمله صورت گرفت آمریکا اورانیوم برداشت. حالا تا چند این ممکن است. پس بحث مذاکره و توافق منتفی شده، میمونه بحث جنگ. میزان این جنگ چگونه میتونه باشه که آمریکا بتونه بگه من این جنگ رو به پایان رسوندم، با پیروزی تمام موفقیت رو کسب کردم، و مدت زمان این جنگ چگونه خواهد شد، تبعاتش، همه اینها بحث پیش میاد که چگونه خواهد شد و زمانی که حالا آیا واقعا تا 40 روز دیگر یا نه. این بحث غافلگیریانه، همون اتفاقی که از بین رفتن خود علی خامنه‌ای و بیت رهبری و منفی ها بود، اون اتفاق دوباره تکرار خواهد شد. سناریوی جلو رو شما چگونه میبینید؟ کدوم یکی قوی تر میبینید؟ ببین اولا هاشمی، شما بخش قبلی یک در واقع مطلب گفته، من یادم رفت، ببخشید، حافظه ما حافظه چیزیه. این شرایطی که ترامپ ایجاد کرده برای منطقه در واقع حافظه متزلزل شده. آقای ترامپ یک کارهایی میکنه واقعا آدم چیز میشه، مغز آدم پیچ میخوره. ببینین آقای هاشمی، آقای ترامپ اگر داستان رو با این وضعیت به انتخابات برسونه، قطعا یک شکست منتظرش هست. یعنی تا الان وضعیت در واقع به شکلی بوده که کاملا دموکرات ها میتونن به طرز در واقع بی سابقه، نه فقط دولت آقای ترامپ که خود کل جمهوری خواه ها رو زیر ضرب ببرن در رابطه با اینکه این جنگ رو یک شکست مطلق بخوان در واقع جلوه بدن، کما اینکه همین الان هم دارن انجام میدن. پس آقای ترامپ نمیتونه داستان رو ببره تا موقع انتخابات که بگه خب خیلی خوب، موقع انتخابات ما یک مدتی با دوباره یک آتش بسی میکنیم و چین میخوان بیان واسطه بشه آتش بس بشه، انتخابات تمام شد، یکم سر مخالفت شد، دوباره باز داستان رو شروع بکنه. چون رسیدن به انتخابات به معنای این است که حداقل سنا یا چیز رو باید به دموکرات ها بدن که در واقع یک ریسک بالایی هست، چون میتونه سنا میتونه بیاد آقای ترامپ حتی بیاد و استیضاح بکنه. حالا ممکن احتمالش کم هست، اما حداقل یکی دیگه در رابطه با ادامه جنگ و اینها میتونه خیلی تحت فشار قرار بده آقای ترامپ رو و این در واقع یک ضربه خیلی بزرگی برای ترامپ بود. پس به نفعش نیست تا موقع انتخابات داستان رو ادامه بده. باید قبل از انتخابات یا حتی نه قبل از انتخابات، قبل از این که به قول معروف میگن داستان دیگه از حد خارج بشه و بتونه هر گونه موفقیتی که احتمالاً میخواد به دست بیاره رو این رو در قالب تبلیغات توری در واقع کانالیزه بکنه که بتونه بفروشه دیگه. 2 روز قبل از در واقع انتخابات بیاد پیروز بشه که این رو نمیتونه به افکار عمومی بفروشه. میدونی، یعنی باید یک زمان مشخصی هم در واقع قبل از انتخابات باشه که بتونه این داستان رو کمپیناش داستان پیش ببره. پس داستان چیه؟ داستانیه که احتمالاً همون مسئله غافلگیری که شما گفتیم، خیلی حرفای در واقع احتمالاً این چند وقت باید یک سری حرفای نرمتر بشنویم. بله ما 40 روز دیگه باید بشیم چیز کنیم، مذاکره بهترین روش هست، ما باید نمیدونم بتونیم به یک صلح برسیم. اما از اون طرف احتمالاً آقای هاشمی این چیزایی که میگیم اینا چیزایی که ما الان میبینیم، یعنی که دیدیم، یعنی مسئله ای که اینها میتونن بیان حذف بکنن و هنوز هم اون نیرو یا اون نفوذی که در ساختارهای امنیتی جمهوری اسلامی داشتن ظاهرا داشتن. چون ما خبر نشنیدیم که مثلا فرض کنیم جمهوری اسلامی بیاد بگه فلان فرمانده مثلا بلند مرتبه سپاه یا سازمان اطلاعات سپاه یا مثلا نمیدونم وزارت اطلاعات اینا رو گرفتن یا بازداشت شده یا جاسوس بوده. پس این نفوذ همچنان در این ساختارها وجود داره. اگر بخوان حذف بکنن احتمالاً همچنان این امکان حذف حالا با یک سری در واقع کم و زیادهای حتما وجود داره. یک سری من حالا یک جایی خواندم بین 110 تا 150 هدف جدید، حالا هدف جدید بحث ترورها نه، اهداف جدید، یعنی مثلا مراکز هسته‌ای هست، مراکز موشکی هست، جاهای مختلفی هست که در راستای همین داستان یا اهداف آمریکا هست. بین 120 تا 150 هدف جدید رو آمدن در واقع لیست کردن مجددا که احتمالاً
قراره اگه جنگی انجام بشه بزنن. در رابطه با حذف‌ها نگفتن چند تا، من هیچ وقتم در موردش صحبت نمیشه، اما آقای نتانیاهو در واقع یک سخنرانی که کرده و گفته ما لیست کسانی که باید در ایران حذف بشن رو به روز رسانی کردیم. یعنی خب به هر حال احتمالاً افراد جدید با انگیزه‌های جدیدی در این لیست ها آمدن و بگیم متاسفانه خوشبختانه آمریکا و اسرائیل، خصوصا اسرائیل، اون لیست هایی که منتشر کرده 80-90% چون معمولا زده دیگه. حالا مگر که اون 10% که یا دیگه از در واقع اهمیت نداشتن یا واقعا خب به هر حال دسترسی پیدا نکردن، اما معمولا 80-90% از اینا رو تونستن بزنن لیست هایی که منتشر کردن. و مسئله بعدی که در کنار این مسئله اون داستان داستان محاصره دریایی و مسئله اون باز کردن تنگه هرمز، پروژه آزادی رو هم ادامه خواهند داد. حالا این وسط این بقیه این کارهایی که میتونن انجام بدن، این تجربه نشون داده که کارها رو انجام دادن و مشکلی با این کار ندارن. اما یک سری گمان زنی‌ها هم هست. گمان زنی‌ها چیه؟ این که احتمالاً ممکنه مثلا آمریکا بیاد خارک رو بگیره. هزینه یا ریسک براش داره اما امکان پذیر هست. یعنی حداقل میتونه مثلا در یک مدت مشخصی، خصوصا اگر که این وعده هایی که مثلا بریتانیا و فرانسه و آلمان ندارن که ناو و کشتی جنگی اینها برای باز کردن تنگه هرمز میفرستن، اگر اینا بفرستن آمریکا احتمالا این کار رو خواهد کرد که ممکنه مثلا جزیره خارک رو بگیرن، ممکنه واقعا نیروی نظامی پیاده بکنن و این اورانیوم 60% رو بردارن. حالا جمهوری اسلامی تبلیغات میکنه و داستان اصفهان یک عملیاتی بود که میخواست آمریکا این کار رو انجام بده. نمیدونیم واقعا آیا همچی چیزی بوده یا نه، اما خیلی بعیده که آمریکا مثلا انقدر بیگدار بخواد با آب بزنه و چیز بکنه. و حالا با توجه به حرفا و سناریوهایی که من شنیدم، این که با بخشی از مثلا نیروهای امنیتی یا سپاهی اینا تونستن به یک توافق برسن که مثلا در یک 2 روز بیان و یک عملیات انجام بدن، اون چیز رو بردارن، اون اورانیوم رو به هر حال بردارن و خب حداقل این میتونه یک پوان خیلی مثبت برای آمریکا باشه. اما اینکه آیا واقعا اینا رو انجام بدن، آیا شدنی هست، آیا اینا باز دوباره یک چالش جدیدی برای آمریکا و اسرائیل نخواهد بود، واقعا نمیدونم. یا آیا سناریوهای دیگه‌ای دارن بدون، یعنی مثلا فردا یکوی آقای قالیباف بلند بشه بگه که آقا یا خبر بیاد که آقا مثلا نمیدونم آقای وحیدی دستگیر شده، آقای ذوالقرد دستگیر شده، آقای رسایی دستگیر شده، یعنی یک کودتا مانندی در داخل ساختار بشه و بگن آقا اینا نیروهای تندرو بودن، فلان بودن، اینا رو دستگیر بکنن و داستان رو یک کمی یک دست بکنن. ممکنه همچی کارم واقعا انجام بشه، واقعا نمیدونم. چون یک اتفاق خیلی واضح و روشن که هست، خب اگر قرار باشه اگر حمله نظامی که حالا سنتکام یا حالا مقامات اسرائیلی گفتن قرار باشه شبیه به همون حمله نظامی 40 و چند روزه‌ای که صورت گرفت دوباره همون نسخه تکرار بشه، حد اکثر اینه که مثلا تأسیسات نظامی و به هر صورت تأسیسات انرژی و غیر ذالک هدف قرار گرفته بشه و بازم رژیم خب پابرجا باقی خواهد موند. یا حذف مقامات، چون همونطور که شما به درستی اشاره کردید تا زمانی که رژیم از بین نره میگه من پیروزم، خامنه‌ای بمیره، رهبران فرماندهان همه بمیرن، اصلا مقامات حکومتی هیچی هم باقی نمونه، تا زمانی که خود قدرت رسما آمریکا کشور رو به دست نگیره میگه من پیروزم. خب تعابیر پیروزی متفاوته در بین مقامات حکومتی ایران و دیگر نقاط دنیا برجام که میبینیم. اما یه بحثی که پیش میاد طبیعت حال اینه که خب در چنین شرایطی برای ترامپ پیروزی تلقی نخواهد شد. راهی جز این که همونطور گفته بود که زیر ساختها رو کلن از بین ببره، یا این که سواحل خلیج فارس رو کلن تصرف کنه که بتونه کلن بحث تنگه هرمز رو دست بگیره یا جزایر در واقع کنترل کنه، این یک بحث. و بحث دیگه که اشاره کرده بحث کودتا، این حالا سناریوی جلو رو میبینه. اما بحث کودتا تا چند اندازه شما احساس میکنید با شرایطی که امروز وجود داره
خب هر کدوم از این جناحایی که از خود سپاه متفرع شدن به نحوی، هر کدوم برای خود یک نیروی نظامی، یک نهاد نظامی بسیار قوی هستند. نمیشه هیچ کدوم از اینا رو دست کم گرفت. یعنی حتی با دستگیری فرض ذوالقدر، یا با دستگیری سعید جلیلی، یا با دستگیری دیگر مقامات پایدارچی، یا مثلا خب از این طرف نیروهایی که وابسته و هواداران اونها هستن و آتش به اختیار هستن، اونها رو نمیشه کنترل کرد. یعنی یک فضای کاملا بلبشو همکنون وجود داره، چه برسه به اینکه اتفاق صورت بگیره. خب فضا بسیار بحرانی تر خواهد شد. نمیدونم آیا واقعا ممکن هست گزینه کودتا ممکنه صورت بگیره و با حمایت آمریکا جناحی بتونن بقیه رو در واقع کنترل کنن، زندانی کنن، حذف کنن، هر چیز اتفاق رخ بده. یعنی با این وضعیت بحث جنگ آمریکا و بحث کودتا تا چند اندازه این واقعی هست و میشه در واقع عملی دونست؟ ببین آیشیم، خب خیلی چیزها، طرح‌ها و سناریوها داره مطرح میشه. یک از سناریوهای دیگه این بود که مثلا فرض کنه برخی از احزاب مثلا از ملت‌ها یا اقوام مثلا کردها و بلوچ‌ها، اینا رو که اینا مسلح هستن و سازمان نظامی هم دارن، اینها رو از مرزها وارد بکنن، یک سری از استان‌ها رو بگیرن. و این واقعا یکی از پروژه‌هایی بود که قرار بود انجام بده، بگیرن و بعد آهسته آهسته اینا مثلا با کمک اینا و با حمایت هوایی آمریکا، پشتیبانی هوایی آمریکا، اینا بتونن نفوذ بکنن و برن و حالا یواش یواش چیز بکنن، فتح بکنن کشور. اما در مسیر داستان خب این نتیجه رسیدن که هزینه‌اش بسیار زیاد است و شدنی نیست و فعلا اون رو کنار گذاشتن. تاکید میکنم فعلا اون رو کنار گذاشتن. اما ممکن هست که در چند وقت آینده واقعا شرایط به شکلی بشه که بگن خب نه واقعا شدنی است، جواب میده و در واقع بخوان اون رو فعال بکنن. مسئله کودتا یا مسئله در واقع کنار زدن یک بخش از حاکمیت توسط بخش دیگه تا زمان که علی خامنه‌ای زنده بود آقای هاشمی یک امر محال به نظر میرسید و واقعا چیز بود، محال هم بود، به خاطر اینکه علی خامنه‌ای که کارهایی که کرده بود کلی نهاد اطلاعاتی و در واقع گروه‌های مختلف آمده بود، هی اینها رو مثل قارچ درست کرده بود که هر کدوم برای کنترل دیگری بود. شما مثلا ما بین 18 تا 20 تا نهاد امنیتی داشتیم. خب اینا ما انقدر نهاد امنیتی لازم نداشتیم. فلسفه‌اش چی بود؟ فلسفه‌اش بود که آقای خامنه‌ای آمد وزارت سازمان اطلاعات سپاه رو درست کرد که وزارت اطلاعات رو کنترل بکنه. بعد اون چیز ارتش رو درست کرد که سازمان اطلاعات سپاه رو کنترل بکنه. با قوه قضاییه اطلاعات رو درست کرد که اون رو میدونی اینقدر داغا رو از یکی دیگه درست کرد که یکی دیگه رو کنترل بکنه که عملا در واقع کودتا کردن و چیز کردن کار خیلی محالی به نظر میرسید. یا مثلا در مورد سپاه، اصلا تشکیل سپاه برای کنترل کردن ارتش بود، یا یک نیروی دست بالای ارتش داشته باشه که ارتش ندونه کار انجام بده. به خاطر همین و حتی در چینش در واقع فرماندهان هم خیلی وقتا فرماندهایی که به خون هم دیگه تشنه بودن اینا رو کنار هم میذاشت که به قول من نیان با هم دیگه دست به یکی بکنن بخوان کار انجام بدن. اما بعد از علی خامنه‌ای وضعیت عوض شده. نه به معنی که الان میسر هست. الان فضا تغییر کرده. ما نمیدونیم واقعا این فضا به سمت تغییر کرده که فضا یا امکان برای کودتا بیشتر شده یا کمتر شده یا هنوز همونجا، ما نمیدونیم. فقط میدونیم فضا تغییر کرده. تغییر چیه؟ اولا علی خامنه‌ای به عنوان کسی که سررشته همین ها دستش بود و میتونست اونها رو کنترل بکنه الان وسط نیست. یعنی مجتبی خامنه‌ای هست که نه جربوزه باباش رو داره، نه کاریزمای باباش رو داره و نه اونقدرها مثل باباش سرش توی چیزا بوده و امکانی داره که با همه بخواد بیاد به قول معروف میگن رابطه بگیره و اینا رو کنترل بکنه. مثالش مثل چی هست آقای هاشمی؟ مثالش مثل آقای سردار سلیمانی و این قاآنی هست. هر دوتا رئیس چیز هستن دیگه، رئیس سپاه قدس بودن دیگه. اما شما سلیمانی رو مقایسه بکنید که واقعا یک از بزرگترین در واقع پاهنای سلیمانی میگفتن که رابطه خیلی نزدیکی با مثلا سران این گروه های محور مقاومت داشته. یعنی بخش عمده از کارهایی که میکرده باید در واقع روابط نزدیک و فیس تو فیس و رفاقتی که با اینها داشته انجام بده و خب قدرت کلام داشته، آدمی بوده که به هر حال یک کاریزمایی داشته میتونسته اینا رو متقاعد کنه. الان نیرو همون نیروه. قاآنی آمده هری 10% هم نه کاریزما داره، نه چیز داره، نه میشناسه، نه حرفش میخرن.
به خاطر همین سپاه قدس میگن عملا از بعد از اینکه خامنه‌ای آمده از رده خارج شده یا بسیار تضعیف شده. علی خامنه‌ای و مجتبی خامنه‌ای هم همیه، جایگاه همون جایگاه است، ولی مجتبی خامنه‌ای و برش و چیز رو نداره. وقتی برش وجود نداره، در میان در واقع خلأ قدرتی که الان به وجود آمده، میگن خب خیلی خوب الان فضا چیز شده، اون سیطره علی خامنه‌ای یا رهبر نیست، بیت خامنه‌ای یک مقدار ضعیف شده، ما بیایم و به قول این جاهایی که خالی شده رو دست ما بگیریم. گروه‌های مختلف دارن تلاش میکنن بگیرن. در این وسط آیا واقعا این خلأ قدرت انقدر هست که بعضیا بیان بعضی دیگر رو حذف بکنن؟ نمیدونم، اما یک از تئوری‌ها یا سناریوها هست که دارن در موردش صحبت میکنن. به عنوان آخرین مطلب جناب آقای نخل احمدی، بر صورت اگر قرار باشه، حالا سخته، واقعا گمان زنی خیلی سخته، آیا میتوان گفت که ما 100% شاهد یک جنگ تمام عیار یا شاهد یک مرحله، دقیق تر بگم شاهد یک مرحله حمله نظامی دیگری خواهیم بود؟ مدت زمانش نمیپرسم، 40 روز دیگه، 1 ماه دیگه، 2 ماه دیگه، هر چقدر که باشه، آیا میشه با قاطعیت و 100% گفت یک حمله نظامی دیگری در راه است، یا این هم نمیشه با قاطعیت مطرح کرد؟ در شرایط کنونی محتمل ترین در واقع پیش آمد همین حمله نظامی هست هاشمی، چون هیچ راه دیگری به اون اندازه حمله نظامی هم الزاما تضمینی برای رسیدن به اهداف آمریکا نیست، اما امکانش بیشتر هست. یعنی در واقع چوتکه که بندازه آمریکا، میگه که مثلا فرض کنیم 2 تا 4 تا بکنه، با حمله نظامی احتمالی که بتونه یک سری دستاوردها داشته باشه خیلی بیشتر از مسیرهای دیگه است. مسیرهای دیگه مثل که مثلا بخواد مذاکره بکنه، توافق بکنه، که عملا الان نه فقط جمهوری خواه، که الان مثلا آقای اوباما هم که مصاحبه کرده گفته بود که با این جمهوری اسلامی به یک توافق رسیدن عملا یک چیز محال هست. حتی آقای اوباما هم گفته بود که مسئله محال است. خیلی های دیگه هم صحبت کرد. آقای اون مشاور امنیت آقای ترامپ دوره اول که کنارش گذاشت، یادم رفت کی بود، جک سالیوان، نه یکی دیگه، او هم گفته بود که اگر جمهوری آمریکا فکر کنه که با مثلا مذاکره میتونه به یک توافق برسه، عملا داره در واقع چیز خودش، ریشه به تیشه خودش میذاره. مذاکره و توافق یک امر خیلی خیلی محالی است. این وضعیت نصر و جنگ و این وضعیت بلا تکلیف هم عملا آمریکا هم نمیدونه واقعا جمهوری اسلامی تا کی میتونه دوام بیاره. میدونیم مسئله جمهوری اسلامی نه به معنای که دوام آوردن بین آمریکا و جمهوری اسلامی فرق میکنه. آقای ترامپ از اینکه نفت الان یا بنزین در آمریکا گرون شده، این یک در واقع چالش بزرگه. فردا مردم میان به خاطر همین ممکنه دیگه بهش رأی ندن، یا رسانه ها دارن این رو در واقع چیز میکنن، تأخیرش میکنن. اما جمهوری اسلامی میگه اگر تورم شد 200% هم مردم غلط میکنن بیان در خیابان. حق باید تحمل بکنن. اگر مثلا حقوق مردم بیکار شدن باید تحمل بکنن. به خاطر همینیه که تاباوری جمهوری اسلامی نمیدونن دقیقاً تا کی ممکنه تاباوری داشته باشه، و تنها چیزی که یک مقدار احتمالاً ممکنه کمی نزدیکتر بکنه و رو به اهداف خودش، همین متاسفانه بگیم خوشبختانه مسئله جنگ و حمله نظامی مجدد است. متاسفانه یک قالب طنزگونه جناب آقای نخل احمدی که مطرح شد این بود که آمریکایی ها قبل از حمله های موشکی به حال تأسیسات نظامی غیر ذالک میگفتند که در فلان نقطه حاضر نشید، زیرا محل هدف ما هست، فاصله بگیرید تا جانتون از دست ندید، با خطر مرگ مواجه نشید. برای حفظ جان ملت ایران اون بابای آمریکایی به هر صورت سعی میکرد که این دستورالعمل ها رو ارائه میداد. از اون طرف مقامات حکومتی در ایران میگه بای به حالتون، اگر کوچکترین اعتراضی بگیرید سریعا میکشیمتون. این میگفت کشته نشید، این میگفت کشته بشید. یعنی باور رو اون بابای آمریکایی بیشتر سعی و تلاش میگه به هر صورت ظاهرش اینطور میگفت که کشته نشن، اما این میگه تهدید که آقا همه شما رو میکشیم و دیدم که اعدام کردن. بسیار ممنون آقای نخل احمدی. اگر صحبت دارید در از 1 دقیقه دیدگاه شما رو میشنویم و با شما خداحافظی خواهم کرد.
آیا هاشمی حالا در هم تایید حرف شما، ما حالا خبرها یک زمان، اون زمان که اسرائیل حزب الله رو میزن، اسرائیل اگر لازم باشه کلم نقده، اما همین چیزا رو منتشر میکرد که آقا فلان منطقه رو میخوام بزنن چیز کنیم، میخوام بزنن تخلیه کنه. حزب الله اجازه نمیداد اینا چیز بکنن، میگه بمانین که اگر مثلا بمانین ممکنه نزنن، و بعد خب میزد. میدونی یعنی خب حزب الله از یه دست جمهوری اسلامی تربیت شده، جمهوری اسلامی داره همین کار رو انجام میده متاسفانه دیگه. میگه آقا ما مردم بکشن چیز بکنن، اینا به هر حال میشه فردا یک بهانه میشه که ممکنه ازش سوء استفاده بکنیم برای دادار کردن و چیز کرد، پروپاگاندا کردن. بسیار ممنون جناب آقای مهدی نخل احمدی، تحلیلگر مسائل سیاسی، از اینکه در این برنامه با همراه بودیم. با شما خداحافظی میکنم. خدایا رو نگهدار شما. در 3-4 دقیقه باقی مونده سعی بر این خواهیم کرد تا میتونیم کامنت های شما از آن را قرائت کنیم. از شما تماس‌ها زیر میز خواهد شد، هرچند که به دلیل قطعی اینترنت که در ایران وجود داره متاسفانه خب ارتباطات تلفنی و واتساپی به حداقل ممکن رسیده و چه بسا شرایط ایران یک شرایط متاسفانه زندانی را برای مردم ایجاد کردن. جهت اطلاع بینندگان عزیز، خب ما تصور میکردیم که بحث اینترنت در ایران به زودی بازگرده و ما بتونیم دروس‌های علمی تخصصی که داشتیم در حوزه‌های مختلف در یوتیوب شخصی بنده رو دوباره اثری، اما دیدیم این فضا فرصت در واقع مدت زمان طول کشید و متاسفانه خب مجددا این برنامه‌ها رو ان شاءالله از سر خواهیم گرفت در یوتیوب شخصی بنده. زیاد مهم نیست که خود دنبال کننده باشه یا نباشه، مهم اینه که ما بتونیم از این فرصت زمانی استفاده کنیم و دروسی در واقع ضبط شده در یوتیوب شخصی بنده و همچنین در تیک تاک ان شاءالله شرایط ایجاد خواهد شد. امشب به عنوان اولین قسمت بعد از این شرایط تعطیلی در واقع پرسش پاسخ خواهیم داشت، هم در یوتیوب شخصی بنده با اون بارکودی که همکنون در سمت راست تصویرتون مشاهده می‌فرمایید. شما میتونید اسکن کنید با دوربین موبایلتون و کلیک کنید وارد صفحه یوتیوب بنده خواهید شد. حدود نیم ساعت بعد از پایان برنامه این درس پرسش پاسخ در واقع خواهد بود، شروع خواهد شد. به هفته آینده مجددا دروسی که سابق داشتیم رو از سر خواهیم گرفت. نشانه‌های قیامت بود داشتیم، حدیث شناسی بود داشتیم، بحث مباحث مختلفی بود که ان شاء الله سعی بریم خواهیم کرد که برنامه‌ها منظم‌تر و دقیق‌تر ان شاء الله باشه و ان شاء الله در یوتیوب شخصی بنده کارشناسای دیگری هم برنامه خواهند داشت. سعی بریم خواهیم کرد که در آینده برنامه‌ها متنوع‌تر در یوتیوب شخصی بنده باشه، به دلیل اینکه فضای ایران همیشه اینطور باقی نمیمونه. فضای مجازی کاملا باز خواهد شد و رقابت بالا خواهد گرفت و نیاز است که همکنون فعالیت در فضای مجازی دوچندان صورت بگیره. شما میتونید حتما نیم ساعت دیگه بعد از، یعنی الان 33 دقیقه دیگه بعد از الان، هم در تیک تاک و هم در یوتیوب شخصی بنده میتونید برنامه رو ببینید. بیشتر پرسش پاسخ خواهد بود. از اونجایی که ما نزدیک شدیم، خب از نظر دینی میدونید الان ما در شرف ماه ذی‌حجه قرار گرفتیم و در اسلام 10 شب مبارک وجود داره و 10 روز مبارک. شبهای مبارک همون شبهای 10 شب آخر رمضان هست، نه به خاطر شهادت علی، نه شهادت عمر، نه شهادت کسی، به خاطر اینکه قرآن نازل شده و بحث عبادت و برای بندگی الله هست. و 10 روزی داریم از اول ذی‌حجه تا روز عید قربان. به این گفته میشه 10 روز مبارک. دهه فجر این 10 روز هست که آخوندها اومدن مصادره. متاسفانه یکی از بلایی که آخوندها ایجاد کردن اصطلاحات شرعی را آلوده کردن. شما الان حزب الله توهین نه، متاسفانه وقتی به شخص تو حزب اللهی هستی خودش یک توهینه. چقدر آلوده کردن، در حالی که اصطلاح حزب الله یعنی اصطلاح پاکی، یعنی بنده الله بودن، یعنی آزاد بودن، یعنی وابسته نبودن، یعنی برده نبودن، یعنی همه اینها. تکبیر مثلا بحث یا صلوات گفتن یا مباحث اینجوری همش آلوده متاسفانه، به دلیل اینکه خب باور خرافی همه چیز رو نابود کردن. به همین خاطر دهه فجر اصلی این ایام هست. به هر صورت چند تا از این کامنت ها هم میخوانیم و بعد از اون انشالله برنامه فکر کنم رو به پایان هست. گفته که بلوچستان بچه ما هستیم استاد هاشمی دنبال میکنیم تا بیشتر از اسلام بدانیم. بسیار ممنون. انشالله امیدوارم یک صدقه جاری برای همه ما باشه. یک مطلبی که وجود داره، ببینید ما مسلمانیم، باورمندیم، ایمان به آخرت و جزا و حساب و کتاب و بهشت و جهنم داریم و لیس للانسان الا ما سعی، و در این دنیا با سعی و تلاشه، چه در حوزه دنیوی چه در حوزه دینی با سعی و تلاشه.
یکی از این سعی و تلاش هایی که امروز وجود داره جهاد رسانه‌ای است و یکی از مهمترین مرحله جهاد رسانه‌ای همین فضای مجازی است. شما با سابسکرایب کردن، با لایک کردن، با به اشتراک گذاشتن لینک این برنامه ها یک صدقه جاریه برای خود تعیین، گویی این که خودتون این برنامه رو اجرا کردید. یعنی اگر شما یک لینکی رو فرض بفرمایید در یک کانال تلگرامی، در یک گروه واتساپی، در یک هر جایی گذاشتید، 100 نفر دیدن، گویی این که شما 100 بار این برنامه، 100 نفر ببینن، گویی این که شما 100 بار این برنامه رو خودتون اجرا کردید. چون بحث تعاون البر و التقوی ولا تعاون الاثم والعدوان و ما در اینجا سعی بر این خواهیم کرد حتی برنامه‌های سیاسیمون بیشتر اینه که فرهنگ سیاسی ملت رو ببریم بالا. ما نمیخوایم آینده ایران آینده بردگی باشه. ببینید سیستم کدخدایی، سیستم نمیدونم پادشاهی، سیستمی که در ایران ما تجربه‌ای گذشته ما جواب داده، در واقع خب دیدیم جریانات اینها متاسفانه خب فضا رو برای انتخاب مردم محدود کرده. حتی نامش رو بگذارن گذار، نمیدونم مرحله انتقالی، هر چه نامش بگذارن. اینقدر ما ملت ایران فریب خوردیم. فریب این گفتن آقا شما اجازه بدید روحانیون رئیس جمهور نمیشن، روحانیون در قم خواهند رفت، بعد از اینکه خودشون از پل گذشت آقا همه را زدن. نمیدونم شما اجازه بدید مرحله گذار، بعد از اینکه قدرت به دست گرفتن بعد دوباره آرزو برای همین به تعبیر ما بایستی برای یک بار همه چیز رو تحمل کنیم و به یک مرحله مدرن، به این که کل مردم ایران بتونن در فضای در واقع مدیریت و در اداری بالاترین رتبه این کشور بتونن وارد یک رقابت آزاد و سالم بشن و هر کسی، نه اینکه شخص چون بچه فلانی است پس این یک سر گردن از دیگری باید بالاتر باشه، نه تجربه مدیریتی، نه سواد سیاسی، نه هیچ چیزی نداره، چون بچه فلان شخص هست پس این دیگه اسپرم مقدس و نطفه مبارک شد. به هیچ عنوان اگر این ما انجام دادیم یعنی این که ما خود رو سربازان بیمزد کردیم برای یک خانواده. به هر صورت در حوزه سیاست سعی برای خواهیم کرد که روشنگری انجام بدیم، در حوزه دین هم با تمام قوا اون باور صحیح اسلام رو ارائه خواهیم داد. موفق و سربلند باشین. از اینکه برنامه رو انتخاب کردیم بسیار سپاسگزارم. امیدوارم که برنامه مورد استفاده شما از آن قرار گرفته باشه. پنجشنبه ها ساعت 10:30 شب به وقت تهران این برنامه شاهد خواهید بود و همچنین حدود 30 دقیقه دیگه برنامه یوتیوب بنده و تیک تاک انشاءالله پرسش پاسخ در خدمت شما عزیزان خواهم بود. موفق و سربلند باشین. خدا یار و نگهدار شما. در این که زندگی مادی شما را میخواهیم مرفه بشد، زندگی معنوی شما را هم میخواهیم مرفه باشد. دلخوش نباشید که مسکن فقط میسازیم، آب و برق را مجانی میکنیم،